امروز میخوام به معرفی چند تا رستوران قدیمی تو شهر استانبول بپردازم که سالهای سال غذاهاشون معروفه و توریست ها رو جذب خودشون میکنن. با من همراه باشید تا بریم و سری به این رستوران ها و خوراکی هاشون بزنیم. خب اولین غذا کباب دونر هست. کباب دونر اگر جای خوب میخواین بیاین بهتون پیشنهاد میکنم که حتما کارادنیز دونر رو تست کنید. نزدیک خیابون تقسیم هست. توی گوگل مپ اگر سرچ کنید به راحتی میتونید پیدا کنید. اینجا از سال 1973 داره فعالیت میکنه. دونر حالا به چه معناه؟ یعنی چرخشی. دونر کباب یعنی کباب چرخشی دیگه. قیمت هم از 50 لیر به بالا دیگه شروع میشه. توریستا هم خیلی زیاد میان و تست میکنن و ما هم با دوستمون اومدیم اینجا. نگاه کنید چه کبابیه. به به، دهنم آب افتاد. خیلی خوشمزه بود، جاتون خالی و قیمتش هم مناسبه. غذاش هم لذیذ و خوشمزه است و یکی از چیزایی که خیلی برای من مهمه اینه که بوی زخم نده و خدا رو شکر این گوشت این دفعه که ما خوردیم بوی زخم نمیداد. حالا نمیدونم روزای دیگه هم همین جوریه طعمش یا نه، ولی از شلوغی مغازه به این کوچیکی مشخصه که کارشون خیلی خوبه و خیلی جالبه که از سال 1973 اینا دارن اینجا فعالیت میکنن. خب غذای بعدی که اومدیم تست کنیم تستی کباب کاپادوکیاست. غذایی که اولین بار در شهر کاپادوکیای ترکیه درست شده و به سبک خاصی هم در واقع سرو میشه و شبیه دیزی سنتی خودمونه. گوشت گوسفندی رو میریزن توی سفال و با یه سری مواد دیگه قاطی میکنن با یه سری ادویجات دیگه و این رو در واقع میذارن که بپزه و بسیار طعم لذیذی هم داره، به خصوص وقتی که توی در واقع سفال درست میشه. قیمتش هم حدوداً 150 تا 180 لیر هست از زمان انتشار این ویدیو. همینطور که میبینید بسیار نرم و خوشمزه شده. به به، جای همتون خالی بچه‌ها. اینجا تو منطقه فاتیح استانبول هستیم، توی تستی کباب هاوس. اینجا هم تو منطقه فاتیح بچه‌ها. حالا اینجا کجاست؟ کافیه تو گوگل مپ سرچ کنید شهموز کباب. جای معروفی هم هست، تو منطقه فاتیح استانبوله. قیمتاش هم بسیار مناسبه. حالا آدانا کباب چی هست؟ آدانا کباب از گوشت چرخ کرده بره نر همراه با فلفل دلمه و پیاز و جعفری و سماق و نون لواش و اینا تشکیل شده. اولین بارم در شهر آدانا در واقع درست شده این کباب. فکر میکنم خوشمزه تر از این کباب رو ما تو خود ایران هم داشته باشیم. حالا ممکنه بگید نون لواش ما اینجا نمیبینیم. بله درسته، ترکا به بربری خودمون میگن لاواش. خب میریم سراغ پیده. میدونستین پیده روستایی توی توابع بخش کجور شهرستان نوشهر ایران؟ و جالبه که یه پیتزای پیده هم توی ترکیه داریم که خمیرش رو شبیه یک قایق درست میکنند و توش گوشت چرخ کرده یا مرغ و با پنیر پیتزا و اینا قاطی میکنن و به خورده من و شما میدن. یه پیده سرای معروف تو استانبول میخوام بهتون معرفی کنم، اونم اینجاست، همین جایی که الان با دوستم نشستیم و داریم غذا میخوریم. بله حسودی نکنید دیگه، نمیگم. خب باشه میگم، اینجا دو کارادنیز پیده سرای هست. وای بچه ها، این کره و این تخم مرغ چقدر این پیده رو خوشمزه کرده. قیمتاش هم از 50 لیر به بالاه. البته در زمان انتشار این ویدیو، چون ترکیه هم مثل ایران دم به دقیقه داره قیمتا میره بالا. به اسکندر کباب یکی از شناخته ترین خوراکی های شمال غربی ترکیه که نامش رو از مخترعش یعنی همون اسکندر افندی که در اوایل قرن 19 هم در امپراتوری عثمانی زندگی میکرده گرفته. قطعات باریک بریده شده گوشت گوسفند همراه با سس گوجه فرنگی و نان پیتا و روغن حیوانی که از در واقع دنبه گوسفند گرفته شده و ماست با هم دیگه قاطی میکنن. چه شود، چه غذای پرچرب و چیلی. بیخود نیست که در کنار هر غذایی ترکا چای میخورن، چون غذاشون واقعا چربه. اینجا 150 ساله که پابرجاست. تو منطقه کادیکوی قرار داره و اسمش هم کبابچی اسکندره.
خب غذای بعدی جا کبابه. وای چرا یه ذره اسمش یه جوریه، آدم یاد یه فوش میفته. حالا این جا کباب شبیه دونره ولی از این وری در واقع به سیخ گرفته میشه، یعنی به صورت افقی نه به صورت عمودی. بعد که یه ذره روش میپزه به سیخ میگیرنش و میدن دسته بغلی تا بذاره روی منقل تا اون طرفش هم بپزه. ببین دسته هم حتی سوزوندن. قیمتش هم دیگه میره بالای پرسی 100 لیر. با پیاز و فلفل دلمه هم بسیار خوشمزه میشه و به نظرم خوشمزه تر از دونر هست. اچیجک بیتانه آیران. اینجا هم رستوران شهزاده کباب هست، یه رستوران بسیار قدیمی تو منطقه سیرکیجی استانبول. خیلی شبیه اسکندر کباب طعمش و حتی مشخصات نون و در واقع کره یا همون روغن حیوانی که میریزن و گوجه و فلفل و ماست عیناً طعم همون اسکندر کباب رو میده با شکل و ظاهری متفاوت. و واقعا چقدر غذاهاشون پرچربه. وای نگاه کنید چقدر روغن میریزن تو غذا. من که کلسترول خونم حسابی زد بالا. به جای چایی بعد بهمون آب لیمو بدن. فقط آب لیموئه که میتونه کمک کنه. از علی عزیزم ممنونم که همراهی کرد من رو، اومد تو این برنامه. البته خب دوست نداشت، تمایلی نداشت که چهرهش مشخص باشه، فقط اون دستای قشنگش با اون ناخونای خوشگله از ته گرفتش معلوم بود تو تصویر. به خودش هم گفتم چرا انقدر ناخونات از ته گرفتی آخه پسر خوب. یاد دوران مدرسه افتادم. ما رو لایک و سابسکرایب کنید، این ویدیو ادامه داره. قسمت اولش بود امروز دیدید و در قسمت‌های بعدی غذاهای دیگه ترکیه رو بهتون نشون میدم و بعد هم میریم سراغ دسرها. ممنون که ما رو همراهی میکنید. لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره.